سلام علیکم دوستا. امیدوارم که اکتوبر خوب را آغاز کرده باشین. شما خوش گذشته باشه. امروز که است یک شنبه یا اتوار یا سنبه. اگر خواه کردین آرام مونین هم خواهشم خوش تیر شنا. اگر بیدار شدینم یک روزی رخصتی یا ویکندی بسیار خوب را انشاءالله تیر کن. از موقع تبال تفصیلات چه معلوم نیه. پس پشت ممدود را که میگردیم بسیار کلان انفجار شده با 15 دقیقه پیش 15 منت پیش. یعنی ما در پالوی کویم دیگه در نظر ما که بودی کول ارزه کرد بسیار بدرخم انفجار دماغه بود. از بعد دو سه ریزه چهار دماغه دیگه هم شد فیلم ویرنگ هم شد پشت تبالی یک بسیار دودی غلیظ بال میشه. خدا خیر کنه دیگه. پسان اول شما معلوم شد در کامنت شما رو مگم چی در کجا چیز کار شده. دیروز 25 دقیقه ریکاردینگ کردم. از بعد تو گفتم که مایکش نزدم. از یک قصد دور ریکاردینگ کردم. کیمرا رو زوم کردم. تازه زوم شات گرفتم. پریشان شدم ولی که گوشم که اوه از مایک کدا خویی خوب ریکاردینگ کدا بدون مایک. دیگه مو بازم مگابی ناشناس دیاد اومد که مگود جوان که بودم مگودش. هم شیر کی پیر شنا چیز کار میشه. شبازم شیر نه. مگه وقتی که پیر شدم بیلا فهمیدم که پیری بیچاره اگر شیر جور شدم خیش کرامات نملمو پیر دیگه. امروزم خالی دو موضوع را مختصر میخوایم بخشش منقل کنم. یکو زکی احمد تازه داشت چلیا پناهنده شده. درباره ازی دو رقم تورا میگم. ما خبر نیم که پناهندگی میلاو شده نشده نشده میلاو شده نشده لیکن از طرف استریا هم نه. از طرف حکومت افغانستان نمده. مو مردم تابالیم دفایده خونم فهمی آدمو ملک مور پناه میده. امو ملک زندگی مور بچاو کرده. امو ملک مور یک قصد کتا مواقع داده. امو ملک مور یک قصد کلو چانس داده که مو استعدادی که در رگ از مویه در خون از مویه در استخون از مویه امو استعداد امو چیلنج خود مو شکار بگیری. مو بازم شیشته جق شور کده که دختری افغان که دختری ای خدا از برای خدا یاری. لیکن دیگه یک گلوک دیرش ده که مثلا عذرا بگین دختری عذرا بگین زبون شما رو ولا اگر گشتون بکنه که دختری عذرا بگین بعضی یک ملک زندگی نمور بگین دیگه. علی زکی خدا دادی رم از فرانسه زیت بنین کی افغانستانی خود چی را شکر دختم افغانستانی خدا افغانستان امور چیز خیل داد نه کم زرا بلیم زی چیزا فکر کنید. ما نمیگم که گواهی مسیحه بازم بلیم زی چیزا فکر کنید. اینال توکن زکیا احمد ماونت ایورست بلندترین شیخی کو پورا سر کده یک دختری عذرا اولین دختری عذرا. یہ کیسا خبر نشانه چیه؟ یہ مو مقاومت که مو 135 سال میشه که بلیز مو ظلم و مو تبالی بلیزی در مقابل ازی مقاومت کرده. جذبه مقاومت دینا بفهمین و قوما وقتی که زکیه در شقیق کو مورد مانت ایورست نه مو بدوایش سیل کردن چی خطرناکه. مو سیل منی جان مو لرزامنه. مو میتونی آزادی خو بگیری. مو میتونی قوم خور منسجم کنی. مو میتونی غور راضی کنی که بس یک ساله تو ظلم کردی تو د اقلیتی 1.5 کروڑ آزرای د افغانستان حال خو وقتی که آبادی آزری سنی رمین در قومات در نظر من تر کم آیا که آزری سنی از مقد زیاده. باین همی چیزا رو فکر کن. باین همی آزره که قدرتی منیش استعداد نه. ما خوزگاه همیشه بستم آزره همیشه استعداد داشته با استعداد پیدا شده. فقط وقت ملاوش نکم استعداد کو اضافه کنه. خو امروز یک نقلی یک بادشاه را ملم نه یکو کس بادشاه را دودن باز دودن عقاب یا شاهین پرنده شکاری این بادشاه را توفه داد. یک دنیزی روز تبیگر منه قصر بادشاه منه محل تمام روز پرواز مکدیسی میگشت یک دنیزی بلی یک شاخ ششته از جای شور نبود.
بادشاہ پریشان شو، تمام وزیران جمع کا حدیث بوس نزدیکا ہر کس نفر داشت تمام را خبر کرد که بابا باین یک دفعه وقت کمی چر پرواز نه امی چر پر نمیکشا هر کس کمیر پردلجی کد مامور جایزه میدم مامور انعام میدم. وزیرای خود جمع کرد، شناختای خود جمع کرد، متخصصین خاص ازیل بلب امنا کی پرنده مرنده مرغاک نگاه کرد. کوئی هیچ کس نه تنیستار کار کد نشد. نمیتر بادشاه موقع چی تلخ ساعتا تیر مشا، روزا تیر مشا، هفتا تیر مشا، ماها تیر مشا، اوقات چی بسیار قدر تلخ. آخر وزیرای خود قابلیت خود گفت که بوتر آدم پیدا کن که او در جنگل زندگی کدشه، قد طبیعت آشنا باشه، قد نیچر، قد فطرت آشنا باشه. این وزیرا زور زد آخر یک نفر پیدا کرد که او زندگی خود در جنگل تیر کرده بود. بادشاه رفت امور آوردک. بادشاه رو گفت من یک نفر پیدا کرده باش تو کنی که او چیز کرنا. خب بادشاه متوجه شد که حالی دودن باز زمین محل پرواز نه، ایس مورا اوس مورا اردوش یک جای رامورا. بادشاه بود بایر نمت کرده پیش از ما. بادشاه که ورد نمت کرد که پیش بادشاه ورد گفتاو اتای تو چیز کار کردی که این پرنده کو مو هر کار کردی، هر جادوگر آوردی، ملا آوردی، تایزگر آوردی. برادر جان عزیز کسایی که پرنده سنبال نه آوردی، هر رنگ آدم آوردی، هیچ کار رم نشد. این قضیه از جا خسور نمکن. مرتکا خنده کرد. گفت بادشاه صاحب دبلیم دو شاخ یمیش اشترم شاخ را ما منچی کردم. امو شاخی درخت امور ما امو شاخی درخت امور ما منچی کردم. ارنا کردم. گفت بادشاه صاحب تو کن مو ہر قدم مو میں تنی کی پرواز کنی، میں تنی کی پیش بوری، میں تنی کی بلندیا آسمان بوری، میں تنی کی ترقی کنی، مگر مو پٹ قدم اندے دے یک جائے. اگر دل مو سنا کہ مو پیش بوری، اگر دل مو سنا کہ مو حرکت کنی فقط ہم جائے کو خیر تو فبال سن ام اختش دین پٹ قدم اندے اندم یک جائے ام یک نفر مثلا نہ خود سودا نہ بچے خم نشو میں تم نہ خود سودا لکو نہ خود سودا کدور تو نہ خود سودا کو بشر مواقع بھی بچر بھی وہ بچے وہ نہ زکی خدا دادی دا گزارش وہ بچے وہ نہ صادق جعفری دا گزارش دا وہ بچے تو کو زکی احمد دا گزارش دا تو کو وہ نو ابراہیمی دا گزارش دا علی ابراہیمی تو کو دیگار تو کی یک بلوغ آدم آئے نا الگو میں خواہ اولاتا را تشویق کن خودون شمم از جای حرکت کن بالشین ہم جای خوری لیکن اگر میں خائن پیش بورین ہمت کن، اگر میں خائن پیش بورین دمو جای کی ہم اختش دین رمزو ہم اختگیری لیکن وہ یک شعر دیگم از عبدالقادر بیدل غزل چی بسیار خوب غزل و خوالی این روز دل منہ بچی دور دراز کرم امین فجار امی دھماکہ بلے زین امسوار اچھر بسیار بد رقم دھماکہ بود نظر مما دینی کول ارزکر دیگه قدر دور دراز دنم فقط باز اول د کمیت شمار میدم که اول امات که کجا منفجر شده کجا دھماکہ شده اول میدم شمار از پریشانی پوشیم مگر نبری گمان که یعنی به خدا رسیده باشی، نبری گمان که یعنی به خدا رسیده باشی، تو ز خود نرفته بیرون به کجا رسیده باشی. عبدالقادر بیدل مگر ایتر سوچ نکو، ایتر گمان نکو، ایتر فکر نکو که تو دا خدا رسیده باشی. یک کس کچا فکرش نکو چرا تو تمالی هم وجود خیج برو پر نشده تو هر چیز فقط خود خو منگرنی تو برو رید نمینگرنی تو دیگه جامعه رید نمینگرنی تو مردم رید نمینگرنی تو هر چیز بلده خود خو میخواهی چیز کار شد که نه تمام چیز را قبضه هم کردی چیز کار شد شاخ بر کردی دوم بر کردی تمام دنیا از تو نفرت نه برسو از خود خو ذات خوری لکو اگر میخواهی 4 قدم پیش بوری از من خود خو برسو دم حصار خود کو گرفتاری د قید خود کو گرفتاری خود غرض شده خود بین شده خود پسند شده ایلا کومی چیزاره کم در دیس کو طرف مردم دراز کو تو خود کجا مرسی کم بلدی مردم کار کو تو خود کجا مرسی مردم رم از جای شبال منی خودم پیش موری
تشکر سلامت بشین امیدوارم که امی وزن مختصر تو راهای ما هم در سو کرده باشه. بسیار زیاد تشکر.